چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. وقتی آرکین اومد راجع به خیلی چیزا محتوا درست کردم، اخبار، ریاکشن، دراماهاش، آشنایی با رونترا و اخطار بهتون برای اینکه سمت لیگ نرید، بررسی داینامیک کاراکترها، نکات و رفرنس اکت‌ها، بخش تکنیکال قضیه یا قرار دادن اثر کنار چیزهای مختلف مثل روانشناسی و همه چی، حتی اهمیت ریپرزنتیشن و رابطه ها. الان یکم ممکنه این مسیر فرق کنه و میخوام راجع به همین باهاتون صحبت کنم تو این ویدیو، برای اونایی که مهم محتوای آرکین تو این چنل. بالاخره من اولین نفریم که راجع به آرکین صحبت کردی. چیز 100% پس ذهنم نیست که بخوام الان قولی بدم و اول میخواستم همین صحبت ها رو هم بذارم اول یه ویدیو دیگه، اینطوری بودم که نه این خطاها بس، سعی میکنم یکم محتوا رو تقسیم تر کنم. یعنی چی؟ من یه ویدیو دادم بررسی تیزر و پوستر آرکین و خب 8 دقیقه اول بررسی پوستره و بعدش بررسی تیزر و درسته که مرتبط با آرکینه ولی نیاز نبود به هم چسبیده باشن. من قبلا خیلی ویدیو اینطوری دارم چون راجع به مثلا لیگ آف لجنده 50 ساعت کانتنت دادم، همه چی توش جا دادم چون بالاخره باید کامل باشه. بحث اینه که نیاز نبود به هم چسبیده باشن و اینطور نبود که یه توضیحی دارم میدم توی بخش که بعدن تو همون ویدیو ازش استفاده میکنم و اصلا یاد نگرفته بودم. همین الانم میبینید توش خطا دارم که آقا من یک کلمه به خصوصی میگم نیازی نیست اون رو 200 توضیح بدم، یا براش یه ویدیو جدا درست میکنم یا مخاطب رو با اشاره به اون کلمه میفرستم سراغ همون چیز. اون میتونست 2 تا ویدیو باشه و منظورم از تقسیم بندی حذف چیزی یا کوتاه کردنشو نیست، صرفا انسجام موضوعیه. یه نمونه دیگه‌اش که گل کاشه تو چنل، البته نمونه زیاد هست، ولی ویدیو بتمنه که مثلا اولش پرودیه بعدش میگم چقدر اثر رو دوست دارم و اون اول ویدیو یه جوری پاچوند که اصلا جای خود داره. حالا چرا اینجاییم و اصلا چرا صحبت به جای عمل؟ خب چون من میخوام تغییر بدم، همیشه تغییر میدم، به توضیحی نمیدم، چون دقیقاً عملی نخواهد بود تا حدی. ویدیو خواهیم داشت قطعاً ولی یکم دیرتر. مثلا کی؟ مثلا بعد تموم شدن آرکین و اکت 3. بعد اکت 3 درست کردن یک سری محتوا 100%، ولی ما بین ریلیز شاید نهایت بتونم فرست ایمپرشن رو بهتون برسونم و نکات و رفرنس هر اکت ها که باز کردن اون رفرنس ها و تاریخچه هم باز میتونه ویدیو مجزا بشه و تاریخ خاصی نداره یک سری چیزای این شکلی، پس میشه بازم بعد اکت 3 توضیح داد. من سعی میکنم تو فرست ایمپرشن ها یا حالا نکات دقیق نمیدونم یا شاید تو جفتش یه سری کلمات کلیدی که نیاز دارید رو بهتون بدم که اگه خودم هم راجع به اون چیز صحبت نکردم خودتون سراغش برید. مثلا من شاید محتوا درست نکردم راجع به سیچویشنشیپ بودن یا ریجن ایشتال، یا اینکه یه کاراکتر کل آیدنتیتیش رو حول محور یک چیزی میچینه و حالا از دستش میده و این چه مسیری رو ممکنه طی کنه، که خب شما همچین چیزی آرکین که چه عرض کنم با تراپیستتون هم میتونید به راجبش صحبت کنید و پیگیر بشید، پس چرا که نه. ولی مثلا یه چیزی مثل تئوری محتوای محدود به زمانه، خب و ممکنه من زیاد ویدیو تئوری ندم و اون دیگه بعد اکت 3 نمیره، اون کلا کنسل میشه. مثلا تئوری بخوام بدم راجب بعد اون مجبورم بدم، خب چون تئوریه. یا یه سری چیزایی و مثلا میشه تئوری داد که یک فضای خالیه تو اثر، اون چیزی که خودش جواب داده رو که من نمیتونم تئوری بدم، یا حالا شاید بشه مثلا یه برداشت متفاوت داشت، حالا بعد ببینیم چی میشه. ولی همون تئوری ها هم احتمالاً تو فرست ایمپرشن در حد حدسایی که تو ذهنم میاد بگم، حالا شاید اونقدر بهشون عمق ندم ولی اون چیزی که تو ذهنم رو میگم. و همیشه هم اذیتم کرده این محتواهای محدود به زمان، چون محدود به زمان بعداً درست کنی نمیشه. الان مثلا میگم یه چیزی که من میخوام درست کنم اینه که چطور همه چیز رو آنالیز کنیم. اینو میتونی درست کنی به کمک آرکین، هرچند من دقیقا هدفم اینه که کمک به چیزی بودنش رو بردارم یا توی لول خیلی سطحی باشه که اسپویلر فری باشه و هر کسی هر چی ندیده بود هم بدون اسپویل بتونه سراغ اون ویدیو بره. در نتیجه این محتوا چیزی میشه که عجله‌ای بابتش نیست و هر موقع درست کنم محدود به زمان نخواهد بود و آل تایمه و اوکیه ها. همیشه گفتم که مثلا من همچین دیدی داشتم ولی اینطوری بودم که نه، تو بعد از اومدن اون محتوا میتونی هم چیزی درست کنی. نهایت توجه میکنی به تفاوت‌هایی که مثلا اون لور و سورس گرفته به نسبت آرکین و میگه راجع به اون این سری صحبت کنی، یعنی یه ذره لقمه رو دور سرت میچرخونی. به جای اینکه تئوری بدی میگی نه من اول تئوری تو ذهنم این بود ولی این شد. در هر صورت میتونی حرفتو بزنی. کلا خیلی مسائل متفاوتی میشه رفت و خود آرکین هم چیز زیادی تو خودش جا میده که الان سخت میشه بخوام قولی بدم یا بگم چه کاری میخوام بکنم، یا الان در حالی که چندین تا کار همزمان دارم فشرده انجام میدم بخوام رو آرکین فوکس کنم. گفتم اینو بهتون اطلاع بدم، هیچ
به خصوص این ویدیو رو بهونه کنم که کامنت بذارید و اگه درخواستی دارید و چیزی تو ذهنتون هست حتما بگید. من تو پروسه دیدن اثر و ساختن خیلی چیزا ممکن از ذهنم بگذره و به خاطر اینکه ممکنه حجم اون چیزا زیاد باشه یا خودم چه شکلی فکر میکنم بهشون اولویت بندی میدم و ممکنه توجه نکنم یک سری چیزا برای مخاطب الان بیشتر اولویت داره نسبت به چیزی که تو ذهن منه. یعنی چی؟ من بهتون گفتم همین الان دیگه که شاید ویدیو توری درست نکنم چون به نظرم اونقدر چیز نیست، جذاب فانه خب، ولی اونقدر مهم نیست. بتونم نکات اکت ها و فرست ایمپرشن ها رو برسونم مثلا خیلی الان مهمتر. ولی دقیقاً مخاطب اینطوری باشه که آقا نه تو فرست ایمپرشن رو رکورد کن بعداً میذاری دیگه. نهایت دقیقاً اون تئوریا رو بده، دقیقاً اون ویدیو تئوریا رو درست، اونها رو بهشون اولویت بده. که خب اونا رو توی کامنت به من بگید، من این اولویت بندی رو احتمالاً بتونم یه مقدار تغییر کنم به نسبت که چقدر واکنش بگیرم و اینا. خیلی چیزا رو و شرایط رو باید در نظر بگیرم، هیچ قولی نمیتونم بدم. بخواستم راجع به همین صحبت کنم، اطلاعات داشته باشید راجع به این قضیه، چون توی کامیونیتی یه مقدار توضیح داده بودم ولی خب ویدیو دادن بحثش فرق میکنه، خیلی راحت‌تر تو کامنت هم راحت‌تر میتونید درگیر شید. هر چی من دارم جا میندازم یا هر سوالی دارید نسبت به این مسیری که من قراره طی کنم یا میخواید چیزی بگید که به اون مسیر اضافه کنم و تمام این چیزها بهم بگید، من کلا به کمک اثرهای مختلف و موضوع مختلف دست میذارم، هیچ اشکالی نداره. حتی میتونید بهم بگید آقا فلان ویدئویی که درست کردی دیدم اصلا موضوع رو فهمیدم. خب چون یه موقع‌هایی آدما مثلا یه موضوعی طرح میکنن بعد وقتی طرف میگه نه مثلا باهات موافق نیستم مثال عوض میکنه که موضوع همونه، من با موضوع مشکل دارم. ولی شاید شما بگید نه من موضوع رو فهمیدم کاملا هم اوکیه ولی بازم میخوام این موضوع مثلا این کنار آرکین قرار بدی، قبلا مثلا با فیلم سایکو راجبش صحبت کردی بر فرض، حالا بیا راجب آرکین باهاش صحبت. تمام این چیزا یعنی کاملا آزاد، آقا ذهنتو باز بذار، هر چی تو ذهنت میاد بگو. و اگه یه نفر یه ایده خیلی خفنی هم بده که عجیب و غریب باشه مثلا من تو ذهنم نیومده باشه اصلا کردیت میدم، یا فلانی کامنت رو گذاشت من باعث شد این ویدیو رو بسازم. امیدوارم که این یکی دو ماه آینده حدودی هم که شده اونجوری که تو ذهنمه چیزها پیش برن و چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب روزگار خوش.